020 کابل ساله نایت وولف. روی خسته و نگران غمگین باز میرسه روزای بدتر از قبلی. دو سری 4 قدم جلوتر بری تا ببینی اتفاقای خوش نوتری. اما امیدت از زندگی قطع شده، راه خوشبختی ازت خیلی دور شده، چون که غمهای دل جمع شده یک گوشه روی هم خوش شده مثل یک فوت شده. زندگی تلخ و شیرینش قشنگه، از سری شاد و خودتو پوری از هر درد. دو سری زندگی رو حرام نکشی، ده حسرتی که یک روز ده خوی بچشی. دلت خالیه از زرکینه و آه، ده جای خوشبختی در غم برایت باز است. باز دست دلتم خدای بالا سرت، تو که اوی همیشه مرهم درده. ای خدا چرا به ما نگاه نمیکنی؟ خدا روزگار به ما چه کردین؟ شده حال زار ما. مگم زندگی رو پر پیچ و خمی داره، اگه طاقت نیری مشیتی که پاره. دوباره گوی درد را پوش کنی کت خود، چه خوشیای ده همیشه پاد بود. از زندگی خنده بریم شدش رویا، برای رسیدن شهرش و کدم دعا. زندگی متر شد در روی خاک، با زبانش ما بودیم یا که خدای. هر لحظه زندگی برای کسی بد بود که سیگرت دادیس کرد دود شال بود. ما خسته شدیم از خودم و از همه، این راهی که ما موریم آخرش بسته. آلی تو بگو این زندگی حق ما که تنها بشم آلی دور از همه. خی ساجق تباد کو، افکار آزاد کو، ده افکار توف کو، ده مغزش گر کو. ای خدا چرا به ما نگاه نمیکنی؟ خدا روزگار به ما چه کردین؟ شده حال زار ما. ای خدا چرا به ما نگاه نمیکنی؟